باید تنها شد، دریا نزدیک طوفان نشسته است. و فردا صبح جنازه ها را به ساحل میرساند. پریان در دو صف روبروی هم، در خفقان ابرها، در کبود شب، نیمی از هیاکلشان پیدا، نیمی تر از اعماق دریا جنازه ها را میگیرند و دستانشان زیر سردی تنی متلاشی است، زیر بار این عظمت تنشان خالی از جان. تعارفی سرد برای رساندن جنازه ها، جنازه ابرها در دو طرف پریان به بدرقه آخرین پیکر آمده. چه غمی است، چه غمی میماند، کافورها گران میشوند، گورکنها کم. باید تنها شد، دریا نزدیک طوفان نشسته است. و در آن صبح که جنازه ها به ساحل میرسند، تو باید آنها را به خاک بسپاری.